برای این بشر کاشته 40 متری با پنالتی هیچ فرقی نداشت. این استعداد نیست، این تقلبه. مدافعان میترسیدن خطا کنن چون میدونستن دادن ایستگاهی به جونینیو یعنی تقدیم کردن گل. شوتهاش قوانین فیزیک رو مسخره میکرد. توپ نمیچرخید، میرقصید، چپ میرفت، راست میرفت و یهو مثل سنگ میافتاد جلوی دروازه‌بان. الیور کان، کاسیاس، ویکتور والدز اینا خدای دروازه‌بانی بودن، ولی جلوی جونینیو مثل آماتورها میلرزیدن چون نمیدونستن توپ قرار کجا بره. حتی خود جونینیو هم نمیدونست. پیلو پرستشش میکرد، مسی ازش یاد گرفت، ولی هنوز هیچ کس نتونسته مثل اون بزنه. پادشاه واقعی فوتبال تو رئال یا بارسا نبود. پادشاه لباس لیون میپوشید.